مرده بودم زنده شدم، گریه بودم خنده شدم، دولت عشق آمد و من دولت پاینده شدم. دیده سیر است مرا، جان دلیر است مرا، زهره شیر است مرا، زهره تابنده شدم. گفته که دیوانه نئی، لایق این خانه نئی، رفتم و دیوانه شدم، سلسله بندنده شدم. گفته که سرمست نئی، رو که از این دست نئی، رفتم و سرمست شدم، از طرب آکنده شدم. گفت که تو کشته نئی، در طرب آغشته نئی، پیش رخ زنده کنش کشته و افکنده شدم. گفت که تو زیرککی، مست خیال و شکی، گول شدم حول شدم، و از همه برکنده شدم. گفت که تو شمع شدی، قبله این جمع شدی، جمع نیم شمع نئی، دود پراکنده شدم. گفته که شیخی و سری، پیش رو و راه بری، شیخ نیم پیش نیم، امر تو را بنده شدم. گفته که بال و پری، من پر و بالت ندهم، در هوس بال و پرش بی پر و پرکنده شدم. گفت مرا دولت نو، راه مرا رنج مشو، زان که من از لطف و کرم سوی تو آینده شدم. گفت مرا عشق کهن، از بر ما نقل مکن، گفتم آری نکنم، ساکن و باشنده شدم. چشمه خورشید تویی، سایه گه بید منم، چون که زدی بر سر من، پس تو گدازنده شدم. تابش جان یافت دلم، وا شد و بشکافت دلم، اطلس نو بافت دلم، دشمن این ژنده شدم. صورت جان رخت سحر، لاف همی زد زبتر، بنده و خربنده بودم، شاه و خداونده شدم. شکر کند کاغذ تو، از شکر بی حد تو، که آمد و در بر من
گاوی ماننده شدم. شکر کند چرخ فلک از ملک و ملک و ملک، که از کرم و بخشش او روشن و بخشنده شدم. شکر کند عارف حق که از همه بردیم سبق، بر زبر هفت طبق اختر رخشنده شدم. زهره بودم ماه شدم، چرخ 200 تا شدم. یوسف بودم زکنن، یوسف زاینده شدم. از تو وام ای شهر غمت، در من و در خود بنگر، که از اثر خنده تو گلشن خندنده شدم. بالش تو شطرنج روان، خاموش و خود جمله زبان، که از رخ آن شاه جهان فرخ و فرخنده شدم.